سلام، بوشاق علوم غریبه تیا هستم. همونطور که قول داده بودم امشب آموزش یک جادوی احساسی رو در خدمتتونم. طبق بیشترین رأی داده شده جادوی جذب نیمه گم شده انتخاب شد. به طور کلی برای انجام این جادو وسایل زیادی نیازه، ولی چون دلم میخواست این جادو رو همه بتونن انجام بدن، اون هم در همسویی انرژی فوق‌العاده‌ای که در شب یلدا داریم، بنابراین جوری بهتون آموزش میدم که همه به راحتی قادر به انجامش باشید. اگر کسی در شرایطی غیر از این تاریخ بخواد این جادو رو انجام بده، نیاز به کریستال جاسپر بزرگ و 56 عقیق عسلی کوچیک داره که بتونه گرید چاکرای 2 رو ببنده، یا مستقیم باید از اذن استاد علوم غریبه استفاده بکنه که موکل‌های ساکیوبس و اینکیوبس رو در اختیارش بذاره. ولی امشب برای تأمین انرژی این جادو ما از همسویی انرژی استفاده میکنیم، چون تعداد زیادی این ویدیو رو میبینن و این جادو رو با هم انجام میدن. انرژی مورد نیاز برای این جادو تأمین میشه و خود من هم همزمان با شما این جادو رو برپا میکنم. باشد که زکات ما باشه برای عشاق علوم غریبه. برای این عمل به چند تا چیز ساده نیاز دارید. یک قربانی که من میوه‌ای رو انتخاب کردم که در سفره یلداها همیشه موجوده، یک انار، 2 متر نخ سیاه، یک عطر، فرقی نداره رایحه این عطر چی باشه، فقط در نظر خودتون عطر خوشبویی باشه، یک خودکار سیاه و یک کاسه. ساعت انجام عمل 12 شب تا 6 صبح. حتما یادتون باشه قبل از 12 شب به وقت ایران این عمل رو انجام ندید. موکل عمل موکل شبه. حالا میرسیم به مراحل انجام این جادو. مرحله به مرحله طبق چیزی که آموزش میدم انجام بدید و از موهبت‌های این عمل در زندگیتون لذت ببرید. واقعاً یکی از گنج‌های ماورا پیدا کردن نیمه گم شده‌تونه که شما رو به آرزوهاتون نزدیکتر کنه، که هر لحظه عاشقتون باشه، که بیشترین شخصی باشه که بهش اعتماد دارید و کمک دستتونه تو زندگی، تا آخر عمر همراهتونه و صمیمی‌ترین دوستتونه. این عمل رو به ترتیبی که آموزش میدم انجام بدید. فقط قبل از اینکه عمل رو شروع بکنم یک هشدار دارم برای کسایی که در رابطن، مخصوصاً متأهل‌ها. اگر این عمل رو انجام دادید و طرف مقابل واقعاً نیمه گم شده شما نبود، تا 1 سال آینده هم یک پیوند رو دارید هم یک جدایی رو. بله، این شخص به سرعت از زندگیتون بیرون خواهد رفت و نیمه گم شده‌تون وارد زندگیتون میشه. خیلی سخته و خیلی سریع. خودتون رو آماده کنید و برای مجردها تو هر سنی که باشید، نهایت اجرای این عمل تا 1 سال بعدشه که نتیجه میگیره. شاید یکی تا 30 روز آینده نیمه گم شده‌اش رو پیدا کنه، یکی تا 6 ماه. هرگز از 1 سال تجاوز نمی‌کنه. خب، محل انجام عمل اتاق خوابه. ساعت انجام عمل بین 12 شب به وقت ایران تا 6 صبح، شب یلدا. طبق ترتیبی که آموزش میدم مراحل رو 1 به 1 جلو بیاید. مرحله اول چیدمان شمع هاست. 5 شمع سیاه دارید که دور تا دور اتاق خواب به بزرگترین قطر دایره‌ای که میتونید اینها رو باید بچینید. حتما مهم نیست که شکل هندسیش در نهایت به دایره تبدیل شه یا نه، به خاطر اینکه وقتی 4 گوشه اتاق و یکی رو هم در بین بذارید، شکل هندسی دایره میگیره خواه نخواه
و مهم نیست که خیلی میلیمتری این رو به شکل دایره بچینید، بلکه همین که دورترین نقاط از هم دور تا دور اتاق چیده بشه میتونه یک دایره بزرگ در نظر گرفته بشه. دومین چیز کاسه است که محل اصلی تجمع این انرژیه. شمع‌ها رو روشن کنید، انار رو بیارید داخل اتاق، خیلی با حوصله انار رو دون کنید. یادتون باشه دونه دونه این انار مهمه، یک دونش رو هم اسراف نکنید، اصلا اجازه ندارید ازش بخورید. این انار پیشکشه به موکل اینکیوبس و سایکیوبس. میرسیم توضیح میدیم که اربابان این عمل بعل و لیلیت خواهند بود و توضیح میدیم که چه اتفاقی خواهد افتاد. انارها رو که دون کردید، نخ سیاه رو به طول نهایتاً 2 متر برای هر شخص داخل کاسه بذارید. حالا یک کاغذ سفید و بی خط بر میدارید با خودکار مشکی. خانم ها سیجیل لیلیت رو میکشن و آقایون سیجیل بعل رو، و تریبیوتی که میگم رو 21 بار تکرار میکنید. بله بزرگوار، تا یلای آینده منتظر میمانم و دستبند تو را بر دست خواهم داشت. اگر لحظه غافل شدم مرا به نیت خود نرسان. تمنا میکنم نیمه گم شده مرا به من ده و ما را از عشق مالامال کن. خانوم ها همین تریبیوت رو با لیلیت بزرگوار شروع میکنن و آقایون با بعل بزرگوار و 21 بار تکرار میکنن. بعد از اینکه تریبیوت رو خوندید، دور دایره سیجل همین تریبیوت رو مینویسید و اینجا قسمت دردناک قضیه است. یک سوزن رو بر میدارید، نوک انگشت سمت راستتون فرو میکنید و یک قطره خون رو انتهای سیجل میزنید رو کاغذ. کاغذ رو میذارید زیر کاسه‌ای که توش انار رو دون کردید و نخ رو از تو کاسه در میارید. نخ رو میبندید زیر شکم خودتون و با همون خودکار سیاه 2 انگشت زیر ناف به قطر نهایتاً 4 انگشت سیجیل خانوم ها لیلیت رو میکشن مجدد و آقایون بعل رو. میدونم قسمت سختیه، بعضیا دل این رو ندارن که یک سوزن به خودشون بزنن، ولی این قربانی عمله. و کشیدن سیجیل هم زیر ناف کمی سخته، چون نمیبینید. میتونید از یک آینه کوچیک استفاده بکنید. کار سختی نیست، در نهایت به راحتی انجام میشه. ولی توجه کنید هر چقدر که این عمل زمان ببره اشکالی نداره. بین ساعت 12 شب تا 6 صبح به وقت ایران، ولی جزئیات رو درونش رعایت کنید و سیجیل ها رو اشتباه نکشید. و قسمت آخر عمل یعنی سکس. تأمین انرژی مشترک از سکس گروهی در شب یلدا حاصل خواهد شد. بله، انرژی سکس یکی از قدرتمندترین انرژی هایی که در این کائنات وجود داره و انسان از زمان فراعنه داره ازش استفاده میکنه. و سکس گروهی در آیین‌ها و ریچوال‌های مختلف از هیروسکاوس تا خیلی از ریچوال‌ها در فرقه‌های مختلف استفاده میشه برای اینکه یک همسویی بزرگ انرژی ایجاد شه. در مورد اورجی‌های بزرگ شنیدید. مذاهب ابراهیمی بسیار از سکس پرهیز میکنن برای اینکه انرژی که تولید میشه رو نمیتونن کنترل بکنن و به جاش از انرژی صبوری و پرهیز جنسی استفاده میکنن. یعنی سکس رو قربانی میکنن، بزرگترین اسلحه های انسان رو که 2 انگشت زیر ناف یک معدن انرژی جنسی به اسم تیانتن از انسان میگیرن و انسان رو محروم میکنن. بله، امشب دارم بهتون یاد میدم که از این تیانتن میتونید استفاده بکنید برای یک هدف مشترک. تیانتنتون رو باز بکنید و بذارید این انرژی ها
به یک هدف مشترک در یک زمان مشترک به کائنات بره و از یک موکل خاص چیزی رو طلب بکنه و ببینید که به چه قدرتی اون موکل به شما چیزی که میخواید رو میده. فرقی نداره برای متأهل ها این عمل سکسه، برای مجردها خود ارضاییه. این دیدهای کهنه رو در ذهنتون بشکنید که اعمال جنسی انسان کار بدیه. خیر، اصلا اینطوری نیست. هر سکسی باعث میشه که انرژی محیط داخل تیانتن خالی بشه و دوباره جمع بشه. در ویدیوهای قبلی جادوهای جنسی در مورد این مسائل خیلی صحبت کردم و الان واقعا دارید یک جادوی کاربردی جنسی رو میبینید که چطور تامین انرژی میکنه برای صدها نفری که این جادو رو همزمان دارن انجام میدن. خب توضیح داده بودم نخ رو دور شکمتون بستید و سیجیل رو کشیدید و سکستون که تموم شد یا خود ارضایی که تموم شد نخ رو باز میکنید و به دور دست چپتون میبندید همون نخ رو. در نهایت کاغذی که روی سیجیل ها رو نوشتید تا میزنید تا بشه به اندازه یک بند انگشت و میذارید همون روی کاسه انارها. نیازیست فرو کنید توش، همون روی انارها بذارید کافیه و با یک تکه پارچه دور تا دور این کاسه رو میبندید. یعنی این کاسه باید مهر و موم بشه و طریقه مهر و موم کردنش میتونه یک تیشرت باشه، میتونه یک روسری باشه، میتونه هر پارچه‌ای باشه، پارچه تمیزی باشه. دور تا دور این کاسه رو مثل یک بقچه میبندید و جایی رو که دارید گره میزنید در نهایت از اون 5 شمع استفاده میکنید و اشک هر 5 شمع باید روی جایی که دارید گره میزنید این پارچه رو بریزه و هر شمعی رو که برداشتید و این اشکش رو روی این گره ریختید که این پارچه یعنی باز نشه داخل این کاسه، دیگه کسی نتونه این رو باز کنه و بهش نفوذ بکنه، روش کامل میتونید بریزید ولی کاسه رو چپ نکنید که برگرده و انارها بخواد بریزه رو کاغذ و بخواد همه جا رو خیس بکنه. کاسه صاف تو دستتون مثل یک بخچه پارچه رو کشیدید دورش، سیجیل که توش بود و اشک شمع‌ها رو روی این گره نهایی که دارید میزنید میریزید. میتونید قسمت اضافی پارچه رو در نهایت قیچی بکنید، اشکالی نداره. وقتی که با شمع مهر و موم شد و دیگه در اصل اون گره‌ای که رو پارچه زدید باز نشد و اون مهر شکسته نشد، عمل تموم شده و نیاز داره به دفنش. هیچ فرقی نداره کجا دفنش کنید. شاید خیلی از کسایی که اونقدر علوم غریبه رو بلد نیستن تاکید دارن در قبرستان دفن کنید، در شب دفن کنید. نه، اینطوری نیست. هر جایی که دفنش کنید ایراد نداره. حتی اگر یک گلدون دارید تو خونتون که گلدون بزرگیه و میتونید بکنیدش و این کاسه رو توش بذارید، هیچ اشکالی نداره. هر جایی که دفنش میکنید نباید دیسترب شه. یعنی حداقل تا 1 سال آینده، تا یلدای بعدیش نباید کسی این کاسه رو پیدا بکنه و در بیاره. هر جایی رفتید، بیرون شهر رفتید، هر جایی رفتید، زیاد از عمل نگذره. نهایتا دیگه فرداش برین دفنش کنید. فرقی نداره تو روز دفنش کنید یا شب، فرقی نداره هر جایی باشه، جنگل باشه، بیابان باشه، هر جایی که باشه، فقط جایی دفنش کنید، نیم متر زمین رو بکنید، دفنش کنید، خاکش کنید که کسی نتونه به این راحتی پیداش بکنه و کسی بیاد سراغش یا بخواد بکنن درش بیارن، چون این مهر و موم نباید باز شه. و این جادویی که آموزش دادم قدرتمندترین جادوی پیدا کردن نیمه گم شده احساسیه و اساتید برای انجامش از انرژی یک جاسپر بزرگ و 56
عقیق عسلی کوچیک استفاده میکنن، یا شخصی که میخواد انجامش بده باید اذن استاد رو انگشترهایی که حاوی موکلین اینکیوبس یا سایکیوبس هستن داشته باشه. و این کادوی کوچیکی بود که به همه هموطنان عزیزم دارم کادو میدم و به طور مستقیم هر کس که عمل رو انجام داد میتونه از کاسه مهرموم شده خودش یه عکس بفرسته برای دستیار من تو تلگرام یا واتساپ که شماره‌هاش رو اینجا میذاریم و من برای همون شخص انرژی و اذن مستقیم خودم رو میفرستم.